نام خداوند دادگر و توانا به برنامه این هفته نخبگان با من عبدالقدیر مرزایی خوش آمدید. مهمان کنونی ما دکتر سیما سمر رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان هست. دکتر سیب سمر در 13 سال گذشته در سمتای معاونیت ریاست جمهوری اسلامی افغانستان وزیر امور زنان و همچنان رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان کار کرده که کارهای سابقه و گذشته پیش از 13 سال در جریان صحبت ازشان خواد پرسیدیم. تشکر دکتر سیب. تشکر شما. لطف کردین به برنامه ما بر ما فرصت صحبت دادین. زنده باشین. تشکر. بسیار ما دوست دارم، علاقه دارم اول از شما بپرسم شما سمر به سین هستین یا به سه؟ تشکر. با استفاده از فرصت میخوایم سلام و احترامات خود خدمت مردم افغانستان و بیننده های محترم تلویزیون آریانا تقدیم میکنم. ما سمر به سین هستم. سین میم ری. بله، بسیار خوب. برخی ها به سه می نویسند در روزنامه ها، جرائد، کتاب ها، جایی ما دیدیم که به سه هم برخوردیم. امیره، خواستم از زبان خود شما بشنویم که برای شما، برای ما و همه روشن شود که بله، به سین درست است یا به سه. مقصود از سین چی هست که شما این لقب انتخاب کردیم؟ به سه نیست چون نقدر سمردار نیستم. به سین است. سین بیشتر افسانه های فراموش شده ما نامیته. خب ما از جمله انسان هستیم که میریم فراموش میشیم. بله، بله. اما بیشتر مردم افغانستان و مخاطبین ما به فکر از این بودن که شما بسیار پربار و پرسمر هستین. البته لطف مردم است، ولی نمیتونم ادعا بکنم که ما بسیار پرسمر هستم. به هر حال شما چی زمانی به دنیا آمدین؟ در کجا؟ ما البته در ولسوالی جغری در سال در دلو 1335 به دنیا آمدیم. 5-6 سال اول عمر خود در جغری گذشتاندم. البته در او وقت چون مکتبای چی نبود، مکتبای رسمی وجود نداشت بر دخترها، در ولسوالی که ما زندگی میکردیم، ما در مسجد رفتیم از ملای که او زمان ما رو تدریس کرده، که هنوزم به عنوان یک استاد بسیار احترام شده دارم، سپاره و 5 کتاب پیش از اونا خوندیم. قرآن شریف پیش کاکایم در خانه خوندم و در ضمن همو ملا یا استاد ما در مکتب هم ما رو در موسن هم ما رو ضرب و تقسیم و جمع و تفریق یاد میداد. بعدن باز به لشکرگاه رفتم. باقی مونده عمر زندگی رو ادامه دادم. البته درس مکتب در لشکرگاه خوندم. خب پیش از اینکه به ادامه تحصیل شما در مکتب و دانشگاه این مسائل بپردازیم، میخواستم از شما بپرسم نقش آموزش در مساجد پیش از اینکه یک کودک شامل مدرسه یا مکتب شود از نظر شما چی گونه است و چطور تانستین ارزیابی بکنین هرگاه چنین فرصتی به کودک امروز هم مساعد شود؟ البته در صورتی که بسیار مسائل سیاسی نشود، من فکر میکنم تهداب اولی رو نام گذاره بر زندگی شخصی من. تهداب اولی را الف بیرم از پیش ملای مکتب ما یا مسجد ما در او زمان یاد گرفتیم در قریه خود ما، و به هیچ صورت سیاسی نبوده. من امور خم که گفتم سپاره را پیش از اونا خوندیم و خوردم بودم ملمدار، و 5 کتاب پیش از اونا خوندیم. من صفحه اول بستان گلستان سعدی را درس گرفته بودم که ما باز تصمیم گرفتن پدر مینا که ما لشکرگاه بریم. و در او زمان برای یک طفل 5 ساله 6 ساله ضرب و تقسیم و جمع و منفی که در مسجد یاد میگرفت بسیار کلان گپ بود. بعدن که ما لشکرگاه رفتیم، من امو درس را که پیش ملا خوانده بودم صنف اول امتحان دادم، صنف دو شامل شدم. بسیار با شخصیت ها و بزرگای از این کشور مصاحبه کردیم بر برنامه نخبگان. واقعا همه از آموزش خود پیش از اینکه شامل مدرسه شوند در مدخل یا نرسری امروز درسایی که فرا گرفتن
از الفبی، از قاعده بغدادی و از منصوره و قرآن شریف و پنج کتاب و حافظ این صحبت ها را کردن خیلی مؤثر بوده فرموده شما در صورتی که سیاسی نشه واقعا تاثیرات خیلی مثبتی در رشد و بالندگی یک کودک داشته خب عواملی که شما را از ولسوالی جاغوری ولایت غزنی به لشکرگاه کشان ایده چی بود؟ پدرم مامور بود در ریاست وادی هرمند مدیر محاسبه ریاست وادی هرمند بود یک تعداد از فامیل ما قبلا هم همونجا بود تنها ما و مادرم در جاغوری بودیم باز پدرم تصمیم گرفت که البته وقتی که اومد دید من میتونم بخونم اینا فکر کرد که وقت مکتب است باید ما بریم رفتیم لشکرگاه و یادم است که ما از جاغوری تا لشکرگاه فکر میکنم دو شب مادرها موندیم یک شب در مقر موندیم چون امرای لاری سفر میکردیم و یک شب هم در قندار موندیم روز دیگه که رسیدیم بعد از ظهر بود شاید ساعت های دو بجه سه بجه بوده باشه پدر مامور روز تکه سیاه آورد که کلای مکتب بر من خواهرم شب دخت و فردا صبح من مکتب برد و بسیار جالب است به خاطر از اینکه من از قریه آمده بودم که تنها یک نوع مردم افغانستان دیده بودم تنها مردم جاغوری رو دیده بودم که اکثرشان هزاره است و لسانشان فرق میکنه برای من فردا مکتب رفتم بودم اونجا اقوام دیگه افغانستان بچه ها دخترها درس میخوندن بسیار نو بود و خودم بسیار وحشت زده شده بودم چون به هر صورت یک دختر دهاتی بودم در فضای شهری که باز مکتب ما دخترها و بچه ها مشترک ما یک جای کوی کشن درس میخوندیم ولی با بسیار زودی باز عادت کردم از کدام صنف شما درس به لشکرگاه آغاز کردیم؟ من مورخم که گفتم پدرم از سرمعلم مکتب خواهش کرد که چون فارسی را میخونده میتونه و حساب هم یاد داره تا تقسیمه بنان از امتحان صنف اول بگیرین صنف دو شامل شوه قرآن شریف هم خونده میتونستم چون مورخم که گفتم این قاعده بغدادی بسیار خوب جنگ دادن حروف بر آدم یاد میده از من امتحان گرفتن من را صنف دو شامل کردن با صنف دو تا صنف دوازده در لیسه لشکرگاه درس خوندم تا صنف دوازده؟ بله بسیار خوب آموخته های شما یا تجربه شما از شهر لشکرگاه در زمان تعلیم در مکتب برای شما چگونه یک دوره بود؟ شهر لشکرگاه یک شهر بسیار مدرن بود به تناسب افغانستان مثلا ما برق 24 ساعت داشتیم مثلا ما آب نل 24 ساعت داشتیم در خانه ها و چون شهر امریکایی ها دیزاین کرده بودن تمام سیستم آبرسانی و سیوریج سیستم اینا فوق العاده عصری بود و یک شهر بسیار مقبول اینقدر تبعیض نبود تعصب نبود ما امور خم که گفتیم دخترها و بچه ها یک جای درس میخونیم و تا یعنی ما تا صنف 12 یک جای درس خواندیم ما با هم والیبال بازی میکردیم ما با هم بسکتبال بازی میکردیم بعضی وقتا حتی با بچه ها فوتبال بازی میکردیم زبان پشتو و لهجه هلمندی را کاملا بله. آموختیم درس خواندیم به پشتو بله. دیگه تقریبا اون منطقه را به نام منطقه پشتو زبان کتابای پشتو روان میکردن اما ما مختلط به خصوص صنف های الف که دخترها و بچه ها یک جای بود دخترها تعدادش کم بود البته نسبت به بچه ها معلم های ما گاهی به پشتو درس میداد گاهی به فارسی درس میداد و اکثر دخترهایی که در لیسه لشکرگاه درس خوندن اولادای مامورین بود از خود منطقه تعداد دخترها بسیار کم بود ولی بچه ها زیاد بود مندر فضای بسیار خوب بود به خشونت هایی که امروز آدم مواجه میشه هیچ گام ها مواجه نشدیم در هلمند بسیار خوب. از خانواده خود بگوین متعلق به کدام خانواده هستین؟ آیا والدین حیات دارند؟ از برادرها، از خواهرها، از اقارب نزدیک خود صحبت بکنین؟ پدرم خدا ببخشه فوت کرده وقتی که تقاعد کرد مدیر عمومی محاسبه ریاست وادی هرمند بود. مادرم هم فوت کرده یک زن بسیار عادی بی‌سواد بود.
مثل هر زن ساده افغانستان، البته پدر من دو زن داشته، یک مادرم زنده است، هشت برادر دارم. برادرایم چهار تاش در امریکا هست، متاسفانه در جریان های جنگ و اینا مهاجرت کردن. یک برادرم در نروژ هست، سه برادرم همینجا هست در کابل. سه خواهر هستیم، یک خواهرم در هلمند زندگی میکنه هنوزم، یک خواهرم امریکا هست، مام در کابل هست. بسیار خوب. از حالا از خود بگوین که ازدواج کردین، فرزند دارین، ندارین؟ بله، من پیش از اینکه پوهنتون بیایم بعد از ختم صنف دوازدهم ازدواج کردم. شوهرم استاد بود در فاکولته ساینس، شعبه فیزیک. متاسفانه بوده سال 1358 در حادثه چندول، اگه یاد یک تعداد کسا باشه. بله، من یادم هست. او زندانی شد، گرفتن دیگه، هیچگاه ندیدم. بله، غایب شد. برالایی از اینکه خود از او به سرنوشت رفت، سه برادر دیگه شم که یکش صاحب منصب بود در وزارت دفاع، او را یک روز قبل از عید در ماه سنبله 1357 از فروشگاه بزرگ افغان بردن. برادر دومش که سرمعلم یک از مکاتب در غزنی بود، دقیق نمیفهمیم که چی وقت دستگیر شده. باز شوهرم مشابه حادثه چندول بردن. برادر خردترش که صنف ده مکتب بود، هم امو روز بردن. یعنی یک دو ساعت سه ساعت پیشتر برادر خردش بردن، بعدا شب آمدن ایره بردن. و جالب ای است که گروپی که آمده بود، یکی از شاگردایش ریاست همو گروپ هم میکرد، یا هیئت، رئیس همو هیئت بود که خانه ما آمدن ساعت ده بجه شب بردن. به گرفتاری بله. شوهر شما. ولی در اون لحظه خو نمیگفتن که ما ایره میبریم برای گرفتاری، گفتن دو ساعت پس، شاید دو ساعت بعد پس بیاریم. و هرگز نامد. بله. ثمره ازدواج شما چی هست؟ یک پسر دارم که حال 35-36 سال است، در امریکا زندگی میکنه، همونجا درس خونده، همونجا هست، همونجا زندگی. بله. حالا شما تنها هستین در کابل؟ نه خیر، ما دوباره ازدواج کردیم، البته 20 سال بعد. بله. شوهر من هست همراهیم. طفل دیگه ندارین از شوهر دومی؟ نه خیر، یک دختر داریم. یک دختر داریم؟ بله، دختر ما امریکاست. بله، از شوهر دوم. بله. چند سالشان هست؟ دختر 25 ساله میشه. بله. ولی دختر، دختر بیولوژیکی من است. بله بله، فهمیده شد. پس از وقفه صحبت خدا ادامه میدید. خب، حالا میایم به دوران تحصیل در دانشگاه. در کدام رشته شما تحصیل کردین؟ رشته تخصصی شما چی هست؟ چه زمانی فارغ شدین؟ به کدام درجه؟ لیسانس، ماستر، سرانجام دکترا را از کجا به دست آوردین؟ ما امتحان کنکور در قندهار سپری کردیم. من سال 1353 از مکتب فارغ شدم. اما سال امتحان کنکور دادیم در قندهار. سال 1354 در فاکولته طب پوهنتون کابل درس شروع کردم و در سال 1360، آخر 1360 فارغ شدیم. البته شاگرد بسیار فوق‌العاده و لایق نبودم، برعکس که در مکتب شاگرد لایق بودم، چون ما هنوز محصل بودیم در پوهنتون که کودتا شد و جنگ ها شروع شد و شوهرم بودن و دوچار حادثه شد. بله. روزهای جمعه را اکثر روزها را ما در پشت دروازه پلچرخی تیر کردیم. در وسط هفته در وزارت داخله و صدارت او زمان و اینا پشت زندانی های خود میگشتیم. اما بر صورت کامیاب شدم. اما شاگرد شوخ بودم در مکتبم، در پوهنتونم. صنفی های
همگیشون متخصص است و استادای پانتون است. یکم صنفی معین وزارت تحصیلات عالی است برای صدیقی. سال 60 آخر سال که ما فارغ شدیم، البته ما حدود 85 نفر 86 نفر فارغ شدیم، صرفا 6 نفر دختر بودیم. پنج نفر ما در وزیر اکبرخان رفتیم، سه نفر در داخله و دو نفر هم در جراحی. یکم صنفی ما در صحب طفل به خاطر که با هم نزدیک باشیم. ما 4 ماه در وزیر اکبرخان کار کردم. باز بعدن البته دخیل بودم در بعض کارهای سیاسی، شبنامه بخش میکردیم، در دیوار نشته میکردیم، در تظاهرات علیه حکومت هموزمان و حرکت علیه شوروی دخیل بودم. باز ماه اسد رخصتی گرفتم از شفاخانه وزیر اکبرخان، رفتم جاغوری در ولسوالی که ما پیدا شدیم. جاغوری او وقت آزاد بود، تحت کنترل حکومت هموزمان نبود، اما هنوز هم بمبارد میکردن و اینا. جاغوری رفتم سال 61 62 63 تقریبا در جاغوری به عنوان دکتر کار کردیم. تخصص نداشتم ولی تقریبا همه کارا رو میکردم. باز اواخر تیر ماه 63 پاکستان مهاجر شدم. پاکستان رفتم، البته دلایل داشت. من چون مریضای توبرکلوز فوق‌العاده زیاد بود، من مصاب به سیاه سرفه شدم. فکر میکردم که شاید توبرکلوز باشه. دکترهایی که در محل وجود داشت نمیتونستن تشخیص بکنن و سولفیم هم به هیچ دوا جواب نمیداد. فکر کردم که احتمالاً من رو توبرکلوز گرفته باشه، بسیار وزن باخته بودم اینا. و غیر از اون زمانی بود که باید بچه مکتب میرفت، بچه رو روان کرده بودم پیش مادرم در کابل بود. به هر صورت تنهاییش یک مقدار سخت بود بر من. باز تصمیم گرفتیم پاکستان رفتم که دقیقا ماه نوامبر 1984 است. بله. 63 ده سال در پاکستان مهاجر بودم. در پاکستان چی فعالیت هایی را به پیش می بردین؟ در پاکستان وقتی که رفتم مراجعه کردم در بعض نهادهایی که برای کلینیک داشتن برای مهاجرین افغان. در یک از شفاخانه‌های بسیار قدیمی پاکستان به نام میشن هاسپیتال در کویته بلوچستان، در اونجا وظیفه گرفتم به عنوان دکتر. هفته دو روز در یک از کمپ‌های مهاجرین افغان که تقریبا دو ساعت دو نیم ساعت فاصله داشت میرفتم. دو سال اونجا کار کردم در شفاخانه. اما شفاخانه بخش عاجل نداشت، مریضای عاجل که میامد جواب میدادن. و اما چون بسیار جوان بودم وقت انرژی کافی بر کار داشتم، تقریبا آخرین نفر بودم که شفاخانه میبرامدم. صبح وقت میرفتم چون مریضای مهاجرین افغان فوق العاده زیاد بود. بعد از دو سال تصمیم گرفتم یک روز شفاخانه رفتم. یک خانم جوان افغان عامله‌دار بود، سر شمله آمده بود، تشنج آمده بود، نتونستم. دواخانه هم بسته بود، اتاق ولادت هم بسته بود، کمک نتونستم. این خانم به یک شفاخانه دیگه راجع کردم. متاسفانه اون خانم فوت کرد. تصمیم گرفتم که اگه ممکن باشه که یک شفاخانه ایجاد بکنم بر زنان و اطفال به خصوص. مراجعه کردم به کسایی که کمک میدادن. اول بسیار مطمئن نبودن، میگفتن ما نمیکنیم این کاره چون نیروهای جهادی و اینا مخالفت میکنه و ما به خطر مواجه میشیدیم. خب به هر صورت بسیار تضرع کردم و زاری کردم. حاضر شدن که پول بدن که یک شفاخانه ایجاد بکنم. یک شفاخانه بر زنان و اطفال ساختم، بعدا مکتب بر دخترها ساختم. باز کورسای ترینینگ نرسینگ ایجاد کردم. وزیر خارجه نروژ که یک از دونرها بود بر مهاجرین افغان، او آمد و شفاخانه را که من ساخته بودم و شفاخانه را دید، مرا گفت که من چی کدم میتونم برات. بسیار خوش شد. از ما تقریبا روز 300 مریض میدیدیم.
من گفتم که میشه که یک پول یک شفاخانه را در جوری بتین، چون من که در جوری کار میکردم هیچ چیز نبود. شاهد بودم که یک زن از اپندیسیت میمره، شاهد بودم که یک زن از یک سقط جنین که بسیار آسان است تداویش میمره، شاید بودم که از انسداد روده مردم و خصوص در ماه مبارک رمضان اینو زیاد میمرن. گفتم اگر ممکن باشه که یک شفاخانه رو بر جوری. او بر من گفت که خوب است، تو بر من یک حساب بده، یک استیمیشن بده. جوانم بودم نمیفهمیدم پروپوزل نویسی و ایناره. یکی از انجینیرها رو نوقت شبم بود زنگ زدم، من گفتم که یک چیز یک نقشه برم جور کن. یک نقشه جور کرد آورد، صبح بردم یادم دادم، گفت که خوب است، من برد پول میتونم شفاخانه رو شروع کنم. ما در جون 1988 تداب شفاخانه جاوری رو باز با پولی که نرویژیا داده بود شروع کردیم. بسیار او شفاخانه چندین دفعه چور شد، سامان هایش بردن، امبولانسش بردن، موتر ها رو بردن، دوایش بردن، مواد ساختمانی رو بردن. بالاخره او شفاخانه جور شد، تا حالا یکی از خوبترین شفاخانه های سطح ولسوالی است. فعلا؟ فعلا هم بله. یک شفاخانه که الان 50 بستر است. بعدن باز مکتب ها رو شروع کردیم. سال اول در 1389 بر اولین دفعه اروپا رفتم، که نروی رفتم، ما سویدن رفتم. نروی رفتم، سویدن رفتم، هلند رفتم. البته این کسایی بود که می پول شفاخانه رو می دادن. بازم ممو آدمه که وزیر خارجه نروی بود، فعلا نامش هم یادم نیست، او مرا گفت که کارات بسیار خوب است، موفق است، چی کدام میتونم؟ من گفتم اگر یک مقدار پول بتین برای ایجاد مکاتب. ما با $1,000 سالانه یک مکتب 500 شاگرد داشت میگشت پیش میبردیم. ماش معلمین کفایت میکرد، ماش 100 کلدار ماش میدادیم بر معلمین. $10,000 مثلا 10 مکتب ما شروع کردیم، البته از زیر درخت و در مسجد و اینو. باز سال بعدی، سال آیندهش، از مردم خواهش کردم که اگر تنها بچه های خود روان میکنن من کمک نمیکنم، دخترهای خودم روان بکنن. مکاتب دخترها رو بودم، البته از جاغوری شروع کردم، چون به اون منطقه بیشتر آشنا بودم. زمینی که شفاخانه رو ما ایجاد کردیم در زمین شخصی است، چون دو وقت هیچ کس حاضر نبود زمین بده که ما شفاخانه جور بکنیم. قانون هم نبود، حکومت هم نبود. بعدن باز مکتب های دخترها رو شروع کردیم، ساختمان مکتب ها رو شروع کردیم. با 4 تن گندم که از WFP می گرفتیم، فود فار ورک، یک مکتب 6 صنفه با مواد محلی می ساختیم که هنوز هم همون مکاتب استاد است و شاگرد داره. به می دلیل هم است که شما از ولسوالی جاوری بیشترین تعداد مکتب خوانده را از ولسوالی داریم. مالستان و بعدن مالستان رو شروع کردم، قره‌باغ رو شروع کردم، مایستایست طرف شارستان و دایکندی و جایی که میتونستم نفوذ داشته باشم مکاتب ایجاد کردیم. چی گونه شد به اوج شهرت رسیدیم؟ البته شرایط برای مهاجرین فوق‌العاده سخت بود و بخصوص برای زنها فوق‌العاده سخت بود که کار بکنه. یعنی در اون وقت با تمام تهدیداتی که من میشدم از طرف حکومت پاکستان یا پلیس پاکستان یا از طرف نیروهای مردم خود مادر پاکستان، عقب نشینی نکردم و مبارزه خود ادامه دادم. مثلا ایجاد مکاتب در کویته بر مهاجرین خودش یک مسئله بود. بعدا اشتراک کردم در کنفرانس های مختلف و بر حق زن دعا میکردم که زنها، یعنی حکومت وقتی که روس‌ها در سال 1989 از افغانستان برآمدن، مجاهدین ما، گروپ های مجاهدین ما در راولپندی یک حکومت انتقالی ساختند. در اون حکومت انتقالی هیچ چیز بر زن نبود، هیچ چیز بر زن نبود، حتی هیچ نام گرفته نشده بود که افغانستان هم نصف نفوسش زن است. علی از اونها مبارزه کردیم که درست نیست و تظاهرات کردیم در کویته پاکستان.
دکتر صاحب، چگونه شد که شما برای شما یک احساس دفاع از حق زن و حق بشر پیدا شد؟ البته بعضی مسائل بسیار جوان بودم که برای من احساس پیدا شد. بیشترم تفاوت زن و مرد، تفاوت امتیازاتی که حتی برادرانم داشت نسبت به ما، آزادی هایی که اونا داشتن. و در ضمن تلاش میکردم که خوی کشور کشور مردسالار است، در مجموع تمام سیستم مردسالاری بود اینا، و به خصوص در دوران جنگ ها. در دوران جنگ ها قربانی، بیشترین قربانی را زن ها میداد. من در کمپ های مهاجرین کار میکردم، تمام یعنی اکثریت کمپ ها زن ها و اطفال بود، اما برشان هیچ گونه امکانات تحصیل یا هیچ گونه امکانات صحی به او صورت که باید وجود می داشت وجود نداشت. به این دلیل بود که شروع کردم که حالا میزنم حق مساوی باید داشته باشن. و خودم هم در زندگی همیشه تلاش میکردم که کار زیاد بکنم، درس خوبتر بخونم، برای زیاد کس نگویه که من کمتر هستم از دیگران. به این دلیل بود که شروع کردم یعنی کار کردن بر مهاجرین یا ساختن یک شفاخانه یا یک مکتب فوق العاده مشکل بود. هر روز مواجه می شدیم به تهدید. به می دلیل بود که مقاومت کردم و در کنفرانس هایی که اشتراک می کردم، یکی از اعتراضات معمی بود که زنها به کلی فراموش شده. هیچ گونه پروگرام بر زن نبود، یعنی پیدا کردن پول که کلینیک بسازی بر زنهای مهاجر فوق العاده سخت بود، یا مکتب دخترها بسازی فوق العاده سخت بود. هیچ کس فکر نمی کرد در این رابطه. به این دلیل بود که بعدن بازی مسائل جندر و زنا و انکشاف و اینا در سالهای 90 مطرح شد در سطح بین المللی. در کنفرانس ها اشتراک میکردم به عنوان یک افغان، یک زن افغان، که در بسیاری جایا وقتی پاسپورت هم نداشتیم، یک ورق کاغذ میدادن ما را ایرکسل میکردن، طرف خودم سعی میکردن که یعنی افغان ها متر است. هنوز هم متاسفانه به میگه پا مواجه میشیم، ولی او زمان بسیار زیاد بود. یعنی یک از دلایل همی بوده. همراه شعبات مختلف ملل متحد دعا میکردم، همراه دونرهای دیگه که کمک میکردن همش دعا میکردم که یعنی چی که شما تنها پروگرامایتون بر بچه هاست، بر مرد هاست. حالا ما می دعا را میکنیم با بله. بله. هنوز با حکومت در رابطه با بله تساوی جنسیت، در رابطه با مسائل حقوق بشری. به هر صورت متاسفانه دوای ما وسیع تر شده، چون او زمان البته در این سطح دعا میکردم که حداقل موجودیت زن را به رسمیت بشناسن، بفهمن که زن هم انسان است و حق انسانی زن اعتراف بکنن. خب پیش از اینکه سر دوای شما در این 13 سال بیایم، یک وقفه کوتاه میگیریم، بعد از وقفه صحبت خود ادامه میدیم. دوباره خوش آمدید میگم. خب دکتر صاحب، پیش از سال 2011 در کجا بودید و چه مسئولیت داشتید؟ 2011؟ ببخشید 2001. من هنوزم در پاکستان بودم و یک مؤسسه ایجاد کردم به نام شهدا اورگانایزیشن که مکاتب و شفاخانه و کلینیک، بسیار زیاد کلینیک ساختیم و مکتب ساختیم. پروگرام های تربیه معلم داشتیم، تربیه نرسینگ داشتیم، پروگرام های تربیه خانم ها در قالین بافی و کمپل بافی و جاکت بافی و نمیفهمم مرغداری، و بسیار پروگرام های وسیع داشتیم، به خصوص در سطح سواد آموزی زنا و مردا در مناطق مرکزی. البته اون مناطق بود که دسترسی ما آسان بود. رئیس هم اون مؤسسه بودم که در اون زمان ما دو شفاخانه داشتیم در کویته بر مهاجرین، و دو تا مکتب خاص برای دخترها داشتم. یک مکتب برای وطندارای ازبک ما داشتیم به نام امیر شیرعلی نوایی که برای بچه‌ها بود. باز دخترها رو بعداً در خانه‌های معلمین شروع کردیم. از بچه‌های ما همگیش فارغ شده، دخترها اکثریتشان مستری گرفته، چون انگلیسیشان خوب بود در کویت و اینا.
مکتب دیگه هم که بر دخترها و بچه ها میکس بود بیشتر بر مهاجرینی که از سمت قندوز و بغلان اینا بودن ایجاد کردیم. کورس های نرسینگ داشتم که شاگردای ما اکثریت مطلقش امتحان دادن در وزارت سطحامه عالم سرتیفیکیت رسمی نرسینگ گرفتن. پاکستان بودم. البته وقتی که جنگا و اینا دوران طالبا بازم اشتراک میکردم در کنفرانس های مختلف صدایم همیشه بلند بود علیه تخطی های حقوق بشر که توسط از یا صورت میگرفت. اما در این زمان مندار پروژام داشتم در داخل افغانستان. وقتی که قضیه 11 سپتامبر شد ما در کویته بودم هنوزم. البته ما چون ارگونه مریض تداعی میکردیم یک تعداد زیاد طالبان فامیلایشان میامدن اونجا. بعدا فرانسیس واندرل نماینده سرمنشی ملل متحد بود. ما از کویته رفتم اسلام آباد. برای او گفتم که ما واقعا جدا از حکومت که در افغانستان ایجاد میشه ساخته میشه کنفرانس که وجود داشت در بن باید از شروع زنها اشتراک داشته باشه. ما گفتم من نمیخوایم که بگویم که سیما سمر من شامل بسازین ولی زنها باید سهم داشته باشه. ما باز در یک کنفرانس در آلمان بودم که در بن بودم اتفاقا در یک تور داشتم در شهرهای مختلف آلمان گپ میزدم. این زمان است که حملات امریکایی ها در افغانستان شروع شده. در یونیورسیتی ها گپ میزدم و بسیار جالب بود چون مردم بسیار علاقه داشت در افغانستان. اونجا یکی از گپ های معمی بود که زنها باید شریک شوند. امی دعوا باعث شد که بله. شما در کنفرانس بن هم شرکت بکنید؟ البته من در کنفرانس بن نبودم. به خاطر از اینکه ما یک کنفرانس بود در اسلام آباد برای بازسازی افغانستان Reconstruction of Afghanistan از طرف بانک جهانی دایر شده بود در هتل مریوت در اسلام آباد بود. اموجا ما بودیم که یک لست آمد که از یک تعداد کسا باید در کنفرانس بون به عنوان جامعه مدنی اشتراک بکنن. نام ما قطعا در لست بود و جالب است که آقای داود زهیر وزیر داخلی فعلی ما اینا آمدن که فلانی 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 در کنفرانس بون باید بره. من گفتم که من متاسفانه دیگه جای میرم. من کانادا میرفتم به خاطر از اینکه یک جایزه حقوق بشری کانادا را در 2001 من گرفتم. اتفاقا این دمی روزایی بود که کنفرانس بون جریان داشت. نرفتم در کنفرانس بون. من در کنفرانس بون نبودم. من در کانادا بودم که در 5 دسامبر یک روز صبح وقت بچه ایم تلفون کرد. من پرواز داشتم از اون شهر کانادا در یک شهر دیگه میرفتم. فکر کردم هتل ما رو بیدار کرده از خواب. بچه ایم خنده میکنه میگه که مادر وزیر شدی. معاون رئیس جمهور شدی. من آقای رئیس جمهور آقای کرزایی نمیشناختم شخصا. پدرش دیده بودم در بعض مجالس چون یک از دو اگرها بودم در مجالس که در رابطه با افغانستان میشد پدرش دیده بودم خدا ببخشه پدرش ولی خودشان رو ندیده بودم. گفتم کی میگه؟ گفت که بی بی سی و سی این این میگه. به هر صورت ما خیستیم. چقدر براتون جالب بود وقتی از طرف پسر شما به تا شما نمیفهمیدم به خاطر از اینکه هیچ کس با ما مشوره نکده هیچ کس از ما پرسان نکده چی ساخت حتی اخبار ندیده بودم. باز ما از ونکوور می رفتیم در ادمونتون در یک شهرهای کانادا. ما ادمونتون رسیدیم که پروتکل دولت کانادا نفرهای تشریفات شدند در دروازه تیاره آمدن که معاون رئیس جمهور افغانستان شما خبر ندارید. خیلی ها موتر آردن، موترهای بنز آمده و نفرهای تشریفات آمده و بادیگارد آمده. خب شد نگفتین که من معاون رئیس جمهور نیستم، ما برادر الابتین نه، البته گفتم که من از نمیفهمم. خب چون اخبار گفته بود و اینا ما او جایزه رو گرفته بودم، اخبار ها نامم بود که جایزه رو گرفتیم، عکس گرفتیم. پرسان کردن اسکیجول من از مرکز که این سفرها رو برم ساخته بود چون بسیار ملاقات داشتم. ما
کنفرانس های بسیار زیاد بود. مرا گرفتن بردن هتل. هتل رفتیم که اتاق فوق‌العاده کلان و سویت و خب من بسیار جلسه داشتم در جلسات هم اینا همراه ما رفتن و پس که آمدم که دو نفر بادیگار در پشت دروازه اتاق وی‌آی‌پی شدیم اتاق رفتیم. پارلمان کانادا بسیار بسیار گرم استقبال کردن. اونجا رفتم مرا بسیار استقبال کردن، گپ زدم و صدر اعظم کانادا رو دیدم، عکسای امرای صدر اعظم کانادا دارم اینا. بسیار چی گرفتن، جدی گرفتن. ما باز اتفاقا سفر قسم ساخته بودم که ماه دسامبر بود، به فکر ازی بودم که روزای رخصتی کریسمس میرم امریکا که برادرای ما ببینم، اولاد بچه خود ببینم اینا. خب هر صورت چون هیچ کس بر مقابل نمیترس من که تو واقعا چی شدی، معاون رئیس جمهور شدی یا وزیر شدی. ارتباطم کت پاکستان و کت مردم افغانستان قطع است. با او صورت اونام مرا پیدا نمیتونستن که کجا. خب بالاخره ملل متحد در یک جای تماس گرفت که کجا هستی و تو باید بیای افغانستان، که بیای پاکستان و زود افغانستان بری که جز کابین هستی. رفتم واشنگتن. واشنگتن هم مرا بسیار خوب استقبال کردن. همراه کولین پاول ملاقات داشتم، همراه معاون از او نان چاشت گرفته بودن و پرس کانفرنس داشتم. گپای بسیار، البته گپای جدی اونجا بحث شد که چیکار رو در رابطه با افغانستان بکنن. بعدا آمدم پاکستان. پاکستان آمدم که یک استقبال غیر مترقبانه، یعنی یک اینقدر مردم جمع شده بود مهاجرین که مرا استقبال بکنن. از میدان هوایی تا خانه مرا آوردن به هزارها نفر بود. یعنی حدس میزنم شاید بیشتر از 15,000 نفر آمده باشه. موتر بود و گل بود و فوق العاده استقبال کرد مردم. و دلیلش هم این بود که من شفاخانه داشتم. اونجا هر غریب بیچاره افغان تداوی می شد و به مردم می رسیدم. تاریخ 19 دسامبر امو سال 2001 رفتم اسلام آباد. از اسلام آباد در تیاره ملل متحد آمدم کابل. کابل آمدم که من در سال 1993 کابل آمده بودم یک دفعه. بعد از یک از کابل برآمده بودم و این دفعه دوم بود که کابل آمدم. جالب بود بسیار. یک خانه را قبلا هم یک دو نفر همکارایم آمده بود، یک خانه را در وزیر اکبرخان کرا کرده بودن. گفتن که باید بری کانتیننتال. نخواستم برم کانتیننتال. همون شب که ما در او خانه بودیم، سامانای کنی صاحب خانه هم اونجا بود. بچه ها برآمدن از اینجا از کدام شناخته یا غیر شناخته یک بستره پیدا کردن که من شب بخوابم. فردای امروز روز از یک ژورنالیست امریکایی که او رو مده کویتا دیده بودم، او رو در وقتهایی که بمبار در افغانستان شروع شده بود اینا کمک کرده بودم که گزارش جمع میکرد، او مرا پیدا کرد. نمبر تلفن ستلایت رئیس جمهوره اونا برمداد. ما که در امریکا رفتم باز یک گروپ زنای امریکایی که قبلا میشناختم، چون من بسیار بسیار لابی کرده بودم برای حقوق زن و اینا، روابط داشتم با گروپ های زنا. اونا بر من یک تلفن ستلایت خریدن که حداقل در یک جایی که هیچ گونه ارتباطات وجود نداره میری. مسئولیت گرفتن که همی بل تلفن تا ما میتیم تو با جرات استفاده کرد، چون دقیقه $3 بود پیسه از او. از تلفن خود برای رئیس جمهور آقای کرزای زنگ زدم که من یکی از وزیرایت هستم. گفت کجا هستی؟ سبا بیا در که باز میریم بر انتقال قدرت در وزارت داخله. گفت که موتر داری یا برد موتر روان کنم؟ من گفتم که چون من شفاخانه بسود وردک هم پیش میبردم، اما دکتر مسئول شفاخانه موتر شفاخانه بسود آورده بود. امبولانس دیگه هیچ چیز نداشت. امبولانس نبود، یک موتر
عادی بود. چی بود؟ موتر صرف سرخ بود. گفتم نه موتر دارم. باز فردای امروز کتم موتر رفتیم ارگو انتقال قدرت صورت گرفت امروز. چی بودی اگه احساس داشتین وقتی که تازه خبر شدین شما معاون رئیس جمهور مقرر شدین؟ البته بسیار احساس میکنم که کار بسیار سخت است. اما به هر صورت گفتم که باید این وظیفه را اشغال بکنم. غیر از اون میگن که شما تنها گپ میزنین، تنها حال محال میکنین، کار پیش برده نمیتونین. به مو دلیل بود که تمام ریسک قبول کردم آمدم اینجا. و شما میفهمین که هیچ گونه پایگاه نداشتیم، هیچ گونه دفتر بر ما وجود نداشت. کس هم حاضر نبود که به بسیار آسانی و سیما سمر دفتر بتره. بازم دعوای شما را پس از این وقفه کوتاه که در 13 سال گذشته و خصوص در زمانی که شما وزیر امور زنان و معاون رئیس جمهور بودین، چی دعاوی را انجام دادین و چی دستاوردی داشتین بعد از یک وقفه کوتاه؟ خب تشکر دکتر سیما سمر. شما بعد از اینکه معاونیت ریاست جمهوری را گرفتین، همزمان وزیر امور زنان هم بودین، کارهای بسیار مهمی را که شما در این دوره در دفاع از حقوق زن و حقوق بشر انجام دادین او چی بود؟ البته شما میفهمین که هیچ وزارتخانه یا هیچ دفتری به نام زن وجود نداشت. ما تقریبا ملاقات های خود در خانه که گفتم کرا گرفته بودیم میکردم و بسیار دعوا کردم تا بالاخره وزارت زنا که فعلا است ای را از وزارت کار و امور اجتماعی بگیرم. بالاخره وزارت تعمیر به ما تسلیم کردن و تعمیر خراب بود و دونر برش پیدا کردم که او را ترمیم بکنم و ما اولین کار را که تونستم کابینه را متقاعد بسازم بکنم برای زنا که این مدت که زنایی که در کارهای دولتی بودن یا معلم بودن یا مامور بودن یا مدیر بودن هرچی که بودن این فاصله وقفه را که اینا در خانه بوده این جز ترفیعشان حساب شده یا پس در وظایف خود بیه. این را در میشت مارچ امو سال 2002 ما تانستیم این را یه امر بگیرم از رئیس جمهور و 8 مارس که روز بین المللی زن است در خرابه سینمای زینب ما تجلیل کردیم و فیلمش باید در وزارت امور زنا باشه. بسیار جالب بود چون ما امو وقت 800 نفر در حدود 1000 نفر را دعوت کرده بودیم و همه گی آماده بود. سینما زینب هم خراب بود، سوخته و شکسته بود. بله بله، خانم میری رابینسون که رئیس او وقت کمیشنر عالی حقوق بشر بود، او آمده بود از ژنو. رئیس یونیفم آمده بود که بخش ملل متحده بر زنها کار میکرد. وزیر زنای پاکستان آمده بود. یعنی بسیار خوب بود همه پروگرام را که ما داشتیم. رئیس جمهور هم اونجا گپ زد، دیگر هم لختر ابراهیمی هم گپ زد، ما هم گپ زدیم. پروگرام بسیار خوب بود. اما باز بعدا شروع کردیم که به خریدن یک دانه چوکی، یک دانه میز و کامپیوتر و اینا. دورم تقریبا 4 ماه من دفتر داشتم دیگه، اتاق داشتم. در 4 ماه من تونستم که وزارت زنان فعلا که از ترمیم بکنم، فرش برش پیدا بکنم، بر تمام پرسنل کامپیوتر پیدا کردیم، کورس کامپیوتر. در واقع شما یک بستر سازی کردیم برای بله. وزیرایی که بعد از شما استراتژی ساختیم. بله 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 بله. ولی خود ما هیچ چیز نداشتیم. تنها ملل متحد UNDP یک دونه یک میز، یک دونه چوکی، یک دونه کامپیوتر، یک دونه تلفن ستلایت داده بود. و ما امروی سفیر امریکا در وقت قرار داد امضا میکردم که سینما زینب پاک کنیم. 8000 دلار و پر از سوخته و ریخته شکسته بود. برای وزیر، برای می سفیر امریکا چوکی دوم نداشتم. اما وقتی که باز من پس شدم و وزارت امور زنان رو به جان سرابی تسلیم کردم همه چیز بود، به شمول استراتژی وزارت. البته او استراتژی رو اینا عملی نکردن
ولی وزارت جور کرده باشند. بسیار کوتاه بفرمایید، شما از کار وزارت امور زنان راضی هستین؟ البته نمیشه که بسیار به دقت به جزئیات نمیفهم کارایشانه، اما از نظر ما موجودیت وزارت امور زنان یک نیاز است در کشور با یک مقدار فعالیت بیشتر به نظر من. شما در 13 سال گذشته یکی از وظایف بسیار مهم و اساسی شما تطبیق پروگرام عدالت انتقالی بود. چی شد سرنوشت عدالت انتقالی در افغانستان؟ البته پروگرام عدالت انتقالی جز کارای کمیسیون‌های حقوق بشر در مجموع نیست، اما ما به خاطر از اینکه در افغانستان یک آشتی ملی پایدار داشته باشیم فکر کردیم که این یکی از ضروریات است. کاری را که ما کردیم یک مشوره ملی انجام دادیم که راپورش در سایت کمیسیون هم است و راپور بسیار سر و صدا ایجاد کرد. با مردم مشوره کردیم که چی میخواین، عدالت بر از اینا چی معنا میده. مردم با پیشنهادات مشخص آمد که عین پیشنهادات ما به عنوان یک شهروندم داریم. یکی از پیشنهادات از اونها این بود که اعتراف صورت بگیره، اذعان صورت بگیره که مردم افغانستان واقعا رنج دیده و این رنج تمام مردم افغانستان دیده. دوم بعضی حرکات سمبولیک صورت بگیره که دردها و زخمهای مردم التیام بیافه. مسئله سوم مستندسازی، یعنی دوره تاریخی که از کودتای 7 ثور تا شروع دولت انتقالی آقای کرزی است مستندسازی صورت بگیره که هم به عنوان تاریخ استفاده شود و هم به عنوان درس بر نسل‌های آینده افغانستان استفاده شود. و خود همین مستندسازی کمک میکنه بر قربانی ها که همین درد از اینا رو بالاخره یک کس میشنوه. پیشنهاد چهارمشون پاکسازی نهادهای دولتی از حضور افرادی که متهم است به تخطی های حقوق بشر که در اون راستان بعضی کارها صورت گرفته. مسئله پنجم ایجاد یک سارنولی اختصاصی از قاضی های افغانی قابل اعتماد مردم و قاضی های کشورهای مسلمان در افغانستان که در این رابطه هیچ کار صورت نگرفته، در بخشای دیگه از این بعض کارها صورت گرفته. مثلا برای اذان به درد و رنج مردم در سال 10 دسامبر 2006 رئیس جمهور رسما اعلان کرد روز 10 دسامبر به عنوان روز یاد بود از قربانی های حقوق بشر. بعضی حرکات سمبولیک دگام شده که از جمله امی روز است و ما یک موزیم بسیار خورد در بدخشان ساختیم. تصمیم داشتیم و داریم و نظام که منار در هرات ساخته شود به خاطر 24 هود که در هرات یک تعداد زیاد مردم قربانی شده. هیچ کس تعداد دقیقش نمیفهمه ولی تعداد زیاد مردم در اونجا قربانی شده. در رابطه با مستندسازی یک مقدار مستندسازی از توسط کمیسیون صورت گرفته و این مستندسازی جزء تاریخ افغانستان است. البته ما میتونیم بگویم که شاید یک فیصدی بسیار کم درد مردم در اونجا گنجانی داشته باشه، چون دردهای مردم بسیار وسیع است. یعنی هر کسی که حکومت در حکومت آمده و قدرت پیدا کرده حق مردم را پایمال کرده، هر کسی زیر هر نامی که بوده. در این راستا او صورت گرفته، امیدوار است حکومت آینده نشر بکنه راپوره. در رابطه با پاکسازی نهادهای دولتی یک بورد مشورتی بر رئیس جمهور ساخته شد که برای معینای وزارتخانه را، والی ها را، ولسوالا را، ما البته توقع داشتیم که رؤسای امنیت و قماندان امنیت و اینام از این بورد بگذره که او را باز بهانه کردن و کم کردن و کم کردن. آل والی ها و شاروالا و معینای وزارتخانه از این بورد مشورتی تیر میشه. اما ضعفش چی است؟ ضعفش این است که در اونجا کسای از لست انداخته میشه که توسط محکمه صالحه محکوم شده باشه و اکثر مردم محکوم نشده متاسفانه. هیچ قضیه ندارن در محکمه. در یک بله و نخیر اگر برای من لطف کنین شما بفرمایین، از کارتان به عنوان رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر در افغانستان راضی هستین؟ بله. بسیار خوب. در اوقات فراغت مصروف چی کارهایی هستین خانم سمر؟ البته خب بسیار حقوق بشر هر روز یک گپ داره، باید بسیار کاغذ بخونم
و میخونم. غیر از او بافت میکنم بعض وقتا، بعض وقتا هم خیاطی میکنم. گلدوزی یکان ذره البته حال پیر شدیم. در خانه خودتان آشپزی میکنین یا آشپز دارین؟ آشپز هم ندارم، آشپزی هم نمیکنم. یک کسی بر ما نان پخته میکنم ولی در خانه ما هیچ گاه نان خوب پخته نمیشه. چی پخته میکنم؟ چیزهای بسیار عادی، مثلا بامی امروز صبح که آمدم چی پخته کنم؟ گفتم بامی ها پخته کن یا بانجان سیا. به مو دلیل از خوشبختانه که وزن نه. خود در صورت که آشپز هم نیست، پس کی هست که پخته میکنه برای شما؟ البته یک خانم هست که در خانه کار میکنه، چون من نیستم. در پالوی ازی که دیگه کارهای خانه رو میکنه، یک زن شوهر از سر دوشان میکنه، آشپزی رو میکنه. خب خود شما ما مثلا شب گذشته قروتی داشتیم. بسیار. چی را خوش دارین از غذا؟ چی را خوش دارین که بخورین؟ راست بگویم فرق نمیکنه برام بسیار. چیزی که بسیار علاقه من باشین چی هست؟ خدا بسیار مشکل است، چون ما آدم بسیار چی بودیم؟ همیش مصروف بودیم. یک چیزی که من رمق قوت بتر کار بکنم، یعنی هر چیز برام به تفاوت بوده. ایتو نیست که من بگویم فوق العاده کباب خوش دارم، ایتو نیست. نهادیس باشه میخورم نباشه. اما زمان بولانی منتو آشک چیزها رو زیاد خوش دارم. من برعکس منتو آشک هیچ خوش ندارم، بولانی رو میخورم. آقای بولانی. بله. منتو آشک با موسیقی شما چگونه میاندیشین؟ چگونه میبینید؟ آیا موسیقی مورد علاقه شما هست؟ بله، من بعض کسیتای سابقه افغانستانی رو میشنوم. مثلا خواندنهای احمد زاهی رو میشنوم، از زاهی رویدا رو میشنوم، از ناشناس رو میشنوم، از بلتون رو میشنوم. بعض خواندنهای اول میره بسیار خوش دارم. ولی از زمان استاد نهوش از استاد نهوش اتفاقا خواندنهایش بسیار خوش دارم. از هنگامه را یک تعدادی از خواندنهایشه. بعض خواندن های میرمن پروین و جیلا بسیار چون دمو وقتایی که ما بودیم اونا بودن. اما بسیار مشکل است که خواندن ها را دم بیافه. موسیقی میشنوم بله. اما هنرمند درجه یک که مورد علاقه شما که به دل شما چنگ بزنه آهنگش سروده هایش او کی هست؟ راست بگویم تو خاص نیست، اما خواندن های استاد نهاش هنوز هم بسیار علاقه دارم. از بچه های جوان و دختر های جوان زیاد نمیشناسم، چون ما از امو تاریخ گذشته هستیم. امو تاریخ گذشته و در واقع خوب هم میخواد. مثلا من یک از خواندن های مسرور جمال فوق العاده دوست دارم، یک چند خواندنشه. آینده افغانستان شما با عنوان یک بانوی روشن فکر چگونه میبینیم؟ آینده افغانستان من بسیار خوشبین هستم و بیشتر ارتباط میتونم به مردم افغانستان، که مردم افغانستان چقدر احساس مسئولیت میکنن در قبال این کشور. و من فکر میکنم که ما در یک مرحله حساس تاریخی قرار داریم. خوب است که واقعا صادقانه دست به دست هم بتیم و از تعصبات شخصی، از خواهش های شخصی بگذاریم و یک کشور را بکشانیم از این حالت. یعنی نام افغانستان متاسفانه در ملستای که کشورهای یک مقدار تخریب کار و اینا هست، چون با الف شروع میشه با ای شروع میشه، همیش در لست اول بوده. ما به عنوان شهروندای صادق، به عنوان اولاد صادق همی وطن، باید تلاش بکنیم که افغانستان از این لست خراب برای در لست خوب اول قرار بگیره. ما باید قاچاق مواد مخدر و تولید و تورید مواد مخدر از افغانستان توقف بدیم. ما باید تبعیض هر چی باشه، زیر هر نام باشه، تبعیض جنسی باشه، تبعیض زبانی باشه، قومی باشه، مذهبی باشه، از بین ببریم. هیچ انسان از انسان دیگه بهتر نیست و هیچ کس هم ادعا کرده نمیتونه که او را خداوند به یک دیدگاه خاص ساخته یک دیگر نساخته. و این یگانه راه نجات افغانستان است که اولاد افغانستان صادقانه بهش کار. با امید تامین ثبات هرچه بیشتر در ابعاد مختلف کشور ما و با امید صحت و سلامتی شما و مخاطبین ما و مردم ما، سپاسگزار هستم از اینکه
با صحبت‌های بسیار ارزشمند و جالب خود برنامه ما را رنگین ساختین. از شما جهان سپاس. تشکر از شما، زنده باشین. از بیننده گرانقدر تلویزیون و دوستداران برنامه نخبگان همچنان سپاسگزار هستم که تا این لحظه با صحبت‌های ما و خانم سیما سمر گوش فرا دادند. تا برنامه دیگر، خدا یار و نگهدار شما. شبنامه پخش میکردیم، در دیوار نشته میکردیم، در تظاهرات علیه همین دعوا باعث شد که شما در نرفتم در کنفرانس بون، نون ما در کنفرانس بون نبودیم. نفرهای تشریفات چند در دروازه تیاره آمدن که معاون رئیس جمهور افغانستانه. شما خبر ندارید؟ شبنامه پخش میکردیم، در دیوار نشته میکردیم، در تظاهرات علیه همین دعوا باعث شد که شما در نرفتم در کنفرانس بون، نون ما در کنفرانس بون نبودیم. نفرهای تشریفات چند در دروازه تیاره آمدن که معاون رئیس جمهور افغانستانه. شما خبر ندارید؟